خب آقا یه دونه آیمک 2019 امروز اینجاه. من دیسپلیشو باز کردم اینکه یه ذره جا نمیشد، اینجا سخت بود. اینم از دیسپلیش اینجا که بالاش 2 تا کابل داره. این زمانی که چسب رو باز میکنید دیسپلی رو یه ذره خم کنید، اینجوری بیارین بالا، از پشت این 2 تا کابل رو جدا کنید که این 2 تا کابل هم میان اینجاها. مکش های شیشه هم بهش بزنید که گیره ها راحت تر بتونید کار. دیسپلیش هم که چسبیه دیگه، دور تا دور چسب 2 طرفه داره همونجوری که میبینی. پروسسورش هم که اینجا. این دستگاه امروز اینجاست به خاطر اینکه این HDD که روشه سرعت دستگاه خیلی پایینه و قرار اون رو با یه SSD جدید با یه SSD جایگزین کنیم. دستگاه رو که میاری بالا، بذار من اینو اینوری بزنم، فکر کنم اینوری راحت تر باشه. کابل های دستگاه رو باز کنم اول. اینجا سنسورهای بالا و دوربین و این چیزا، زیرشون چسبه. اول چسبتون رو شروع کنید بعد بیارینش بیرون. پیچای اون قسمتی که میخواین کار کنید دیگه، مسلما اگه میخواین روی پاور کار کنید دیگه حالا میرید روی پاور. پیچا رو اول باز میکنیم. اینو من میذارم توی دستگاه برای کپی کردن. اول اون بره کار خودشو بکنه. این برق قوی یا حواستون باشه که اینجا این اخطارم زده روش. اینم تا اینجا کار. اینو بیارم بالا. این از این برق رو من جدا میکنم. SSD 32 گیگابایت آخه روی این دستگاه. یه دور سرویسش هم بکن. این CPU ما اینتل i5 8500. اینجا حرارت انگار زیاد بوده، اصلا رنگش تیره شده. این قسمت های بورد این دوتا رو هم تمیز میکنم توشونو. این AMD رو تعمیر حرارتیشو اینطوری پخش میکنم. خب این از این. اینو ببین اینجوری اینجا نگرش دار، چسب بزن روش. کوچیکه واسه این پایینش بود. این هم اینجا. یه چیز باحالش ولی توی فنش اینه که اینجاها رو میبینید از این 3 جا ببین این فن رو میتونی اینجوری باز کنی، بعد میتونی اینو اگه بخوای تمیز کنی. بعدم دوباره میذاری سر جاش.
اکستنشن های ما که اینجا وصل میشه. خود سامسونگه که جدید گذاشتن توش اینم که میشه 1 ترابایت قبلی، یعنی ما از روی 1 ترابایت چون 180 گیگ بیشتر پر نبود، واسه همین از روی این 1 ترابایت ما رفتیم روی 500 گیگابایت. ولی خب 1 ترابایت رو چجوری بردم رو 500 گیگابایت؟ اینی که اول مثلا دیسک 1 ترابایتیت که مثلا فقط 180 گیگش پره، اینو میای یه پارتیشن واسش 2 پارتیشنش میکنی در اصل، اونی که مثلا دیتا روشه رو حالا یه 100 گیگ بیشتر میگیری، مثلا 180 گیگ تو میگیری 280 گیگ. این کارو که کردی 2 تا دیسک ساختی، بعدن میای اون 200 یعنی اون پارتیشن کوچیک شده تو اونو کلون میکنی روی SSD't. بعد 2 حالت داره، یا اینکه اینو هارد قبلیت از قبل توی هنوز آیمکته، کاری که میکنی اینی که زمانی که دستگاه بوت شد اومد بالا کامل، تو میای توی من اینو ببندم الان، بعد از اینکه دیسک تو کلون کردی یه بار زمانی که هارد قبلیت هنوز متصل هست به آیمکت، هارد جدید هم کلون شده، یعنی جفت هاردا متصل هست به آیمکت، اولین کاری که میکنی اول میای توی قسمت دیسک ها، دیسک SSD تو اول میبری روی فرست بوت، یعنی که استارتاپ بوتت بشه دیسک SSD't، دستگاه تو ریستارت میکنی با SSD't که بوت شد، میای حالا اسم و ایناشو درست میکنی، معمولا بدون تایتل هست، اگه تایتل قبلا نداده باشی بهش، بوت میکنی روی SSD، اسمش اینا رو مشخص میکنی، سیو، دستگاه رو خاموش میکنی، بعد هارد قبلی 1 ترابایت تو جدا میکنی. بعد که بوت کنی میاد بالا. این خیلی مهمه. بعد از کلون کردن بعضی وقتا استارتاپ ارور دارین شما، صفحه سیاه میاد که می‌نویسه استارتاپ نمیتونه، دستگاه نمیتونه بوت کنه چون قبلش انتخاب نکردی. بعد اول بندازی دیسک بوتت کدوم دیسکت باشه، مخصوصا زمانی که مثلا از روی 1 ترابایت میری روی 500 گیگ، یعنی سیستم فرمت دیسکت عوض میشه. این خیلی مهمه. دستگاه رو از برق جدا میکنی، آروم میاری بالا، کابل دیسپلی رو جدا میکنم، این از این. دور اینو یه چسب میزنیم، چسبش یه ذره محکم بشه. اینم از آپگرید کردن آیمک 2019. سابسکرایب کن حتما کانالو، زنگولش هم بزن، بعضی وقتا تعمیرات لایف هست واسه نوتیفیکیشن میاد. لایک کن ویدیو رو، نظرتو، سوالی، هر چیزی که هست واسه من حتما توی کامنت ها بنویس، میخونم جواب میدم تا اونجا که بتونم. و تا ویدیوی بعد.